سلام دوستان عزیزم. امروز براتون آموزش خورش کدو حلوایی رو آماده کردم. دوستای خوبم، ازتون میخوام که با سابسکرایب کردن ما از ما حمایت کنین و با فعال کردن کلید زنگوله آخرین آپدیت های ما رو دریافت کنین. میریم سراغ مواد اولیه برای خورش کدو حلوایی که برای یک نفر هست. کدو حلوایی که به این صورت خردش کردیم 200 تا 250 گرم، هویج 1 عدد، زرشک یا آلو بخارا 1 قاشق غذاخوری، سیب زمینی 1 عدد، رب گوجه 1 قاشق غذاخوری، پیاز 1 عدد، ادویه زنجبیل، فلفل، دارچین، نمک و زردچوبه به میزان لازم، گردوی له شده 2 عدد، روغن زیتون یا هر روغن مایع دیگه 1 قاشق غذاخوری، زعفرون آب کرده 1.5 قاشق غذاخوری. خب روغن رو به قابلمه اضافه می‌کنیم. بذاریم یه مقدار خیلی کم داغ بشه. پیاز رو اضافه می‌کنیم. یه مقدار می‌ذاریم پیاز تفت بخوره. وقتی یه مقدار پیازمون تفت خورد، رب رو اضافه می‌کنیم. بعد سیب زمینی رو اضافه می‌کنیم. هم می‌زنیم دوباره. یک لیوان آب اضافه می‌کنیم و زیر قابلمه رو کم می‌کنیم و در قابلمه رو می‌ذاریم تا موادمون پخته بشه و یه ربع آخر کدو حلواییمون رو اضافه می‌کنیم. بعد از اینکه سیب زمینی‌ها یه مقدار روی حرارت بود، هویج رو اضافه می‌کنیم و ادویه ها رو اضافه می‌کنیم. کدو رو اضافه می‌کنیم. این غذا تقریبا نیم ساعت زمان میبره و یه رو قبل از اینکه غذا رو برداریم از روی حرارت کدو حلوایی و زرشک و زعفرون رو اضافه کنیم. بعد از اینکه یه رو روی حرارت بود، روی حرارت ملایم کدو حلوایی رو اضافه می‌کنیم. زرشک و زعفرون. خیلی آهسته هم میزنیم و بعد از اینکه این مواد رو اضافه کردیم در قابلمه رو میذاریم و یادمون باشه که دیگه مواد رو هم نزنیم، چون کدو حلوایی ممکنه که بافتش به هم بریزه و یه رو به دیگه انشاءالله. خب خورش کدو حلوایی ما آماده شد. این خورش بسیار لذیذ و مغذی هست به خاطر خواص کدو حلوایی. عزیزای دلم لطفا نظرات خودتون رو برای من حتما کامنت کنین
و دوستای عزیزی که تازه با پیج آشنا شدن لطفاً ما رو سابسکرایب و گزینه زنگوله رو هم فعال کنید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.